ازتون خواهش میکنم این ویدیو رو اگر میتونید با بچه‌ها ببینید. بچه‌ها بستنی که میخورید چوبشو دور نندازید. جمع کنید. با ماژیک، آبرنگ یا هر رنگی که دارید رنگشون کنید. دو تاشو بذارید روی همدیگه تا درازتر بشه. با چسب بچسبونید و بذارید خوش بشه. یه دونه دیگه ازش درست کنید، فاصله پایینشو بیشتر کنید، نقاشی خوشگلتون رو بذارید روش. یه چوب بستنی با چسب بچسبونید پایین نقاشی، یه دونه هم بالای نقاشی. بالایی رو یکم کوتاه کنید. اینجوری با دست راحت شکسته میشه. قسمت شکستگی رو هم رنگ کنید. با چسب بچسبونید و بذارید خوش بشه. حالا دو تا دیگه چوب بستنی رو مثل اول به هم دیگه بچسبونید. این سری قدش یکم کوتاه‌تر باشه. بعد بذارید خوش بشه. یه تیکه مقوا رو با همون رنگی که دارید رنگ کنید. از وسط تا کنید، با چسب بچسبونید به چوبی که ساختین. خشک که شد کارو برگردونید، قسمت کاغذی رو به پشتش بچسبونید. تمام، شما یه پایه خوشگل برای نقاشیاتون ساختین.